10 تا تجربه خیلی مهم در مورد ساختمون سازی رو تو این ویدیو میخوام بهتون توضیح بدم. مورد اول، انتخاب سازنده حرفه‌ای ملک جنوبیه. یعنی زمین جنوبی هم میتونه از در واقع خیابون نور بگیره، هم از داخل حیاط. الان این ساختمان شمالی هستش، فقط از سمت جلو میتونه نور بگیره و از سمت پشت دیگه سمت حیاط پشت دیگه نمیتونه داشته باشه و از نورگیری از سمت پشت هم نداره. و سمت ساختمان ها و ملک های دوبرم خیلی نمیرن مگر اینکه تعداد طبقات بیشتری بدن، چون هزینه اجرای نماشون به شدت بالا هستش. ولی زمینای جنوبی هم نورگیریشون خوبه، هم میتونه از داخل گذر هم باز کنسول بزنید. مورد دوم، سازنده‌ای که حرفه‌ای باشه سمت محل‌هایی که بدنام هستش و فروش آپارتمان توش به خوبی انجام نمیشه، یا سمت محل‌هایی که رشد نکرده، شهرک‌های نوساز یا قسمت‌هایی از شهرتون که رشد چندان خاصی نکرده، مثل اینجا نمیرن، چون فروش آپارتمان به شدت بعد از اینکه بسازن توی این مناطق سخت هستش. مورد سوم، با توجه به شرایط هر پروژه ممکنه سازنده بیاد اسکلتش رو فلزی بزنه یا حتی بتونی کار بکنه. درسته بتونی 20% ارزون تره، ولی جاهایی که عرض زمین شما کم باشه برای تامین پارکینگ، چون ابعاد ستونهای بتونی خیلی بزرگتر هستن، برای تامین پارکینگ جواب نمیدن، خیلی میدن سمت اسکلت فلزی. یا حتی کلا اگر متراژ پروژهتون زیر 500 متر مربع هست، شاید اسکلت فلزی بزنید خیلی بهتره و زودتر هم جمع میشه. ولی در غیر این صورت میتونید به سمت اسکلت بتونی که هزینه‌اش کمتره ولی مدت زمان بیشتری طول میکشه و ابعاد مقاطعش هم بزرگتره. هر جا آپارتمان گرونتر باشه میرن اونجا ساخت و ساز انجام میدن و سمت مناطقی که آپارتمان قیمت زیاد نیست انجام نمیدن. چرا؟ چون هر چه قیمت آپارتمان بیشتر باشه سود ساخت و ساز هم قطعا بیشتر هستش. سازنده ها برای هر منطقه متراژ خاص خودش رو میسازن. مثلا نمیتونی بری پایین شهر و متراژ بالا بسازی یا خیلی شیک کار بکنی، ولی جاهایی مثلا بالا شهر باید متراژ ساختت خیلی بیشتر باشه، باید سطح ساختت خیلی بهتر باشه، ولی پایین شهر باید متراژ ساختت پایین تر باشه، سطح ساختت هم باز پایین تر باشه، کیفیت ساختش مقداری پایین تر باشه. پس با توجه به شرایط منطقه ساخت انجام میدن. سازنده ها دنبال تجمیع کردن هستن، یعنی 2 تا زمین کنار همدیگه رو با همدیگه بسازن. اینطوری هم در واقع یه طبقه بیشتر بهشون جواز میدن و میذارن بسازی، هم ابعاد راه پله، یعنی یه دونه راه پله میزنی برای 2 تا ساختمون. تو این حالت ابعاد و متراژ مشاهاتتون هم کم میشه و فروش و سودتون هم باز خیلی بیشتر میشه. خیلی از سازنده ها دوست دارن به جای اینکه بیان یه دونه زمین بگیرن و بسازنش با پول خودشون، دوست دارن 2 تا مشارکت بگیرن، یعنی زمین از یه شخص دیگه ای باشه، فقط بیان ساختش رو با هزینه و سرمایه خودشون انجام بدن. البته باید دقت بکنید جایی که قیمت زمین و آپارتمان پایین باشه به نفع سازنده این کار نیستش و بهتره بیاد کلا زمین خودش بخره و بعد بسازه. ولی جایی که قیمت آپارتمان و قیمت زمین بالا هستش به نفع سازنده هستش که بیاد 2 تا مشارکت برداره، به جای اینکه بیاد یه دونه زمین بخره و یه دونه رو خودش بسازه. سازنده ها تا پول دستشون میاد مصالح ساختمانیشون خیلی سریع خریداری میکنن. مثلا میرن تمام کاشی، سرامیک یا آسانسور و میلگرد توی مرحله اسکلت باشن، کل میلگرد هاشون رو خریداری میکنن، بتونشون رو پیش خرید میکنن. پس اگر سازنده هست و واحد میفروشید پول نقد تو حسابشون نگه نمیدارن، یا تبدیل میکنن به طلا، تکه تکه خرج میکنن، یا اینکه میان مصالح ساختمانی رو پیش خرید میکنن. سازنده ها اکثرا میان اول سال، یعنی بعد از عید یا اول تابستون شروع میکنن که به زیاد مرحله اسکلتشون و سفکاریشون به در واقع زمستان نخوره. چون کار کردن توی زمستان، اگر 2 روز توی زمستان بخواید کار بکنید مساوی 1 روز کار کردن توی تابستون هستش و خیلی سرعت کار رو باز جلوی سرعت کارتون رو میگیره. و مورد آخر این که سازنده ها مصالح ساختمانیشون رو از کارخونه و از تولید کننده میگردن پیدا میکنن و تهیه میکنن.
مثلا برای یه ساختمان دیگه راحت حداقل بالای 1000 متر مربع سرامیک نیاز داره. اونو میگردن از کارخونه یزد خریدن میکنن، سرامیکش میشه مثلا 200-300 هزار تومان، ولی توی بازار حداقل همون سرامیک رو به قیمت 700-800 هزار تومان میفروشن. یا همین میلگرد، ساده ترینش همین میلگرده، اگر از خود کارخونه خریداریش بکنید حداقل کیلویی 2-3 هزار تومان به نفع شما هستش. حالا فکر کن برای ساختمان 1000 متر مربع حداقل 50 تن میلگرد نیاز داری، خیلی باز این هزینه ها رو جمع بکنید خیلی به صرفه تر میشه و کلش حداقل میشه 5-6 میلیارد تومان. در نهایت میبینید 5-6 میلیارد تومان سود باز بیشتری میکنید با خرید از تولید کننده و کارخونه ها. و خیلی خوشحال میشم که اگر این ویدیو براتون مفید بوده لایکش کنید که من بتونم انرژی بگم و ویدیو خیلی بهتری براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصیم.